شما چنین گفته ها را شنیده اید. زنا نکن. اما من می گویم هر کس که به زن با چشم شهوت آمیز نگاه کند الکی در دل خود چنین گناه می کند. پس اگر چشم راستتان شما را به گناه کردن وادار سازد آن را کنده پرتایید. نظر به آن که تمامی بدنتان به دوزخ پرتافته شود بهتر است که از یگان عضو بدن محروم شوید. اینچنین اگر دست راستتان شما را به گناه کردن وادار سازد آن را کنده پرتایید. نظر به آن که تمامی بدنتان به دوزخ پرتافته شود بهتر است که از یگان عضو بدن محروم شوید. همچنین گفته شده است که هر مردی که از زنش جدا می شود باید به او طلاق نامه نوشته دهد. لیکن من به شما می گویم که اگر مرد از زن خود به یگان سبب غیر از زنا جدا شود و زنش به دیگر کس به شوهر برآید این مرد برای زنا کردن زنش عیبدار می شود. مردی که با زنی جدا شده خانه‌دار شده است زناکار است.